سلام. آموزش امروز تعویض واشر در سوپاپ راه را داریم. برای باز کردن و تعویض واشر در سوپاپ یک خرطوم هواکش داریم، یه دونه بس اینجا داره، یه پیچ مهره به در سوپاپ داره و یه دونه بس هم این طرفه دریچه گاز داره. یه درب روغن ریز هم داره، برش می‌داریم. بریم برای باز کردن این قسمت و بقیه اجزا. درب روغن ریز جدا کردیم، خرطومه هواکش هم باز کردیم. یه دونه شلن بنزین هست جلو دسته، بیرونش میکشیم. برای بیرون کشیدن یه دونه خار داره، با فشار دادن به راحتی شلن بنزین آزاد میشه. دور تا دوره در سوپاپ پیچ داره که با بوکس 11 بازشون میکنیم. بریم برای باز کردن. پیچ های دور تا دوره در سوپاپ با بوکس 11 باز کردیم. با یه ضربه زدن کنار در سوپاپ جدا میکنیم. روغن ریزی شدید از این قسمت که دقیقا پشت روغن ریز هست، روغن ریزی شدیدی داشته. با ضربه زدن در سوپاپ جدا میکنیم. روغن ریزی شدید از این قسمت میده، خشکه از جدا کلن نمیشه. بریم واشر رو جدا کنیم، تمیزکاری در سوپاپ انجام بدیم و واشر جدید رو سر جاش قرار بدیم و ببندیم. تمیزکاری در سوپاپ انجام دادیم. هنگامی که میخواین واشر را سر جاش قرار بدیم و در سوپاپ ببندیم، با یک قلم و چکش حتما با ضربه زدن صاف کنید جا پیچا را که آب بندی خیلی عالی و دقیق انجام میگیره. برای سوار کردن واشر را رو جهت درستش قرار میدیم. خار داره، جا شیار داره، اینجا جا شیار داره. میزنیمش سرش. دو طرف هم این به این طرف آماده بسته شدن. جای واشر رو تمیز میکنیم، در سوپاپ قرار میدیم. خود واشر در سوپاپ 6 تا دونه واشر داره که پشت پیچاش قرار میده. میذاریم سر جاش و با بوکس 11 هر 6 عدد پیچا محکم سفت. این هم از آموزش تعویض واشر در سوپاپ پیکان، راه و آرد. امیدوارم از این آموزش خوشتون اومده باشه.